امارات متحده عربی هم به دنیای اسلام خیانت کرد، هم به دنیای عرب خیانت کرد، هم به کشورهای منطقه خیانت کرد، هم به مسئله مهم فلسطین خیانت کرد. البته این دیری نخواهد پایید انشالله، لکن این لکه ننگ بر پیشانی کسانی که این اقدام رو امروز انجام دادن خواهد موند. پای صهیونیست ها رو تو منطقه باز کردن. مسئله فلسطین رو با این اهمیت، غصب یک کشور، این رو به بوته فراموشی سپردن و عادی سازی کردن. ملت فلسطین زیر فشارهای شدید قرار دارن از همه جهت. اونا بیان با اسرائیلی ها و با عناصر صهیونیست خبیث آمریکایی که با اسرائیلی ها همراهن، مثل همون یهودی که در خانواده ترامپ هم حضور داره و اینها دارن متاسفانه علیه مصالح دنیای اسلام دارن کار میکنن و با قساوت تمام دارن برخورد میکنن با مسائل این منطقه. امیدواریم اماراتی ها زودتر بیدار بشن و کاری رو که کردن جبران کنن.